توجیکان تیجه تقدیم میکند. درد کرد قراجان. عذابی که شما با دیگر آدمان داده اید این هیچ است. کماندان یگان خطاگی شده است. ما را در این جایها همه میدانم نامتان مشهور شده است. اکا یگان کاری کن اکا. از ما به کسی ضرر نمی رسد. از مردم پرسید و همشان کار داده ایم و همشان نان داده ایم. لازم آید میپرسیم. حکمت نعمت را شغل از خودت میبینی شدید؟ در سخن احتیاط کن. باز نگویند که بانوی قاشق خورانده با چوبش چشممان را میکابند. سردیه دستشانم را. عبدی بردش سردیه این سو گذر. استا استا زنجیر رو بندید. گناهی من چی؟ برای شخص شوبناک را پنهان کردنتون شما را هم مهمان کردنم لازم. جدا خوابیدن دو برادر رو نمیخواهیم. این را با دیگر ماشین سوار کنید تا گرفتن بیاناتشون با یک دیگر گپ نزنند. شما دنیای ما را جدا کردید لیکن یوسف معلم دردتان را میفهمیم اما از این پسش را به عدالت گذارید. میترسم قماندان که باز یگان علاجش را یافته جانشان را خلاص میکنند. امشب به راحت بخوابید. اقلا امشب. خلیل که آمد گپ زنم که هگاه همه دیهگی ها را جمع کرده بیارد. دستانم را بوسیده نیت کنند. یک دو کیر می تخته پیدا شد گفته بیشه کلان را به صاحب نشمارد. یوسف بچم. لبای سید بابا. خواهی مرا انتظار نشو. من زود مونده می شوم. مرا ببخشید سید بابا. غضبم با پایم زد است این بیگاه. قهر و غضب که به انسان یار شد از آن جدا شدن مشکل. باید تنها با پای نه به عقل و دل رخ نمی زند. پیش رفته نمی توانی تا دمی که از راحت مشکلی نپراید. غضب ناک یوسف میدانم اما فراموش نکن که الله یگان چیز را به حکمت نمی‌آورد. غضب هم در آفرینش جای و هدفی دارد. جای غضب روی ظالم نیست سید بابا.
بله، حکمت غضب در نسبت ناحقی، ظلم، تنبلی، اسراف، بیهوده هر چیزی که باشد اراده نشان دادن است. خیر من چی کردم؟ در زینه اول خطا کردی. کدام زینه؟ دشمن کلان انسان نفس خودش است. اول با او حساب کتاب کردی. آیا به شوراندازی او تو مانع شدی؟ اما آنها ظالمند. در ترتیب خطا کرده باشند. انا همین جا نقطه است که نفس پایها را میلغزاند. شخصانی که ترتیب را همیشه به ظالمان بیرونه میدهند، عیب نفس خودشان را دیدن نمیتوانند. هیچ به فرقش نرفته خودشان هم ظالم میشوند. من هم ظالم میشوم. عاقبت آدمی که با قرجانی ها به جنگ نفس میدراید چی میشه؟ خودش هم قرجانی بری میشه. اینجا دیگر به قرجانی احتیاج نمیمونه. بیا بریم بچه. دستم را به بوسیدن نامدگی ها را یک یک از دیه خط میزنم. دنیا را تنگ میسازمش، هرچی باشد نباشد. آچا جان من آمدم. یوسفم در کجاها میگردی؟ خواطر شدم آخیر. با سعید بابا با پلیس رفتیم آچا. ها؟ خیر نقل کن بچم کنی؟ عبدی رو ژاندارم ها به نظارتشان گرفتن. خدا جان هزاران بار شکر. ایستید آچا ایستید. این قرجانی ها چیکار کردنشان معلوم نیست. میبینید که پگاه برآمده میآیند. شکر که سرت را به بلا نزده ژاندارم ها رسیده آمده. به من وعده ده که دیگر یگان کار نمی کنی. وای اپا خلیل را هم ژاندارم ها بردند. آچه بیاید پیش دادام می رویم. بسیار یاد کردم دادام را. هی اسکر، با حجت خونه رفتن خواهی قماندان رو انتظار شدن لازم. تا او اجازت ندید به یگان جا نمیبرم. از این طرف بیا. در اینجا یک سرژانت کلان بود، یک موی سرسیاه. او را میپرسم امشب وی نوبتدار نیست؟ نه. پگاه سحر میآید؟ نه. کی میآید؟ نمیدونم. چرا نمی آمده است؟ به وی چی شده است؟ نوبتدار با آدمی زیر نظارت بوده گپ نمیزنند. چیزی شده ایستاده است عبدی. میگویم یگان چیزی نادرست نگویی. در کجا موندیم؟ مراد را من نکشتم. یگانه میدانستگی هم بیگناهی دادرم است. مراد را من نکشتم. سلاحش را تازه کنم گفته پایش را پرانده است گرنگ. فکر نکنید که با سلاح پیلا بازی میکنند. کودک پرین است. از دکتر هم میترسد، از سوزن دارو هم میترسد. مراد را من نکشتم. دیدم که دیگر چاره ای نیست. فریب دادم. با باغ میرویم گفته دروغ گفتم.
مراد رو من نکشتم. بخت را بینید که چرخ کفید. وگرنه شما به دهن آمده ما در بیمارخانه میشدید. محترم قماندان، عبدی حالا هم به دکتر رفتن ما را نمیدونه. التماس با اون نگویید. بعد از من خفه میشه. به خدا قماندان، الیف دختری آرام، آدم خوبی است. با دهن آمده ما با هم دیگر وعده داده بودیم. او آمد و با دیگه آمد و در بین ما در آمده ما رو از هم دیگر جدا کرد. الیف رو دوزم افته از بالای می تومد رو کرد. مراد رو من نکشتم، اما مراد رو من نکشتم. نه قماندان، لازم نیست. التماس با آچم خبر ندید. او به این هم ما را دیر باز انتظار است. حاضر خبر از شما رسد دلشان میکفه. ساکنه اینه بیننی؟ تو را یکون کت خواب رفت گفتگی بود می؟ تک پای نکرد رفت، خواب رفت. گفته بودید که از مادر یک گپ نگردوندم موری. کنی زودتر خیزر علی جنگیز را جغ زن. در حال به اینجا آید. اکه هایت تا حال نیستن. تیز شو، زودتر باش لنده هرد. فقط ضرر. از پشت تو با آخرین ماشین دیر ماندم. چیکار میکنم اکو من در اینجا؟ نمی اومدید یزنه؟ بین همدلی نخواهم اومدید. خالم رو بهونه کرده اومدید که باز نگریزم. هم دور هم زبان دراز. از خانه گریختر ناموس ما رو دو پول کردی. از حد گذراندید یزنه. به ناموسم تا حال داغی نآوردم یزنه. خالت رو به این احوال تا آوردی. بس کنید دیگر طاقتم نمانده. انا بین احوال خالت را. اصلا به این شما گناهگارید. خاموش شو. از حجره دیگر شکایت است. بسیار غلاغلا میکنید. اینجا بیمارخانه است. آها گویا بسیار ایستادنی بودم در بیمارخانه‌تان. من به مهمانخانه رفتم. هر چی میخواهید کنید. گریه نکنید خاله جان، زیق نشوید. آمدم دادا، آمدم. خوش آمدی ساکینه. بخیر است؟ خیر است شر است نمیدونم. هزل مادر بیدار کردن. اکاهایم به خانه نمومدن. باز یگان اخمخه میکرده کسان. رئیس رو جغزن گفتن. چی گوید دیگر؟ هرچی نباشه رئیسی کار بود کن دارن. با من چرا گفته استوده و خیر جیمو؟ دادهت کجاستی رو گوی؟ زیغ نشو، حاضر میگویم. نمیدونم. مرا جنگ میکنه دکن هزل مادر. همه جور رو سگ زیر کرده است. با پدرت برمیگردم گفته خورسان شده بود. فکری کردگیت رو بی ساکینه؟ من میبرم تو رو. من حاضر لباسم رو عوض کنم نشون میدیم با وای سگ ها. یاوز عمر کنی با جوگه. اینها رو بینید نصف شب شده است و اینها حالا هم گشتن. کنی عمر تو امشب اتاقایت خوب کن. خوب می؟ نه خوب نمیرم من با دوست نمیدارم او را.
این چه خیلی گپ عمر تقویت است تو بعد از آمدن او شما کسل شده با یوسف نیه با یوز تقویت خوب میروی بچم پگاه شب در خانه خواب رویم دادم رو یاد کردم بیا رفتیم بچه جان رفته خواب روید شما عمر بر این فکر میکنی پاپا؟ این چی گپ است یوسف جون؟ زیق نشو کودک است او. هم قراجانی ها به گوشش میخونند. افسوس که عمر در دست قراجانی ها کلان میشود. بخیر است در این شب جما ساکنه بخیر است در این ساعت خلیل و عبدی خانه نآمدن باز گم شدند گرچه من گفتم که باز یگان نامعقولی اونها را ژاندارم ها بردند شما خوب هستید اپا چه خیلی خوب باشم ساکنه دودرم در مزار شوهرم در حبس نه دیگر دودرم به خانه اومد گفته بودم مریم اگر اینجا می بودی اینجا هم زیبا میشد مریم برای من همش خوبه هزل خانم جنگ نکنن گفته اکهایت را انتظار شوی کی میداند چند سال پس میبراین آنها خیلی نگو مرا نترسان اکنون چی میگویم جزایی کردگیشون رو میبینن گوی برای تو گفت زدن آسان است مرد باشی کنی رفت گوی کیست آنجا کیست ساکنه توی رف منم خانم منم بابا من از بین سگا چه خیلی میگذرم اکنون تور آگابزن زبانت رو چی فرو بردی؟ وای رئیس در خونه نبود جما من جما را چیکار میکنم؟ تو گویی که یگان چیز رو میدانست است؟ نه چیزی رو نمیدوند یا توبه شاید اکه و دادر یک جای در با خانه ایستادن رو معقول دانستند در خانه کلان تقدیرم تنها ماندن بوده است چی خیل آهاگی هستیم این چی خیل قصر آهاگی است اشمت در زمانهای تو همین خیل بود مگر اما ایست ساکنه اینجا بیا کیفتهایم را مال تیز بیا کنی یعنی سرجنت کلان در رخصتی است وقتای آخر بسیار کار کرده مانده شده است خیر ما هم چون سردار بر رخصتی بر آمدنش را فرمان دادیم میفهمم کی رفته میتوانیم بچه و حجتهای لازمی را نویسند میرویم بیا میتوانم دادرم را ببینم میتوانید بیند خوب شده است قماندان خلیل آقا
از سبب به واقعه معلم علاقمند بودن دادرتان و معلومات داشتن شما خلاصه پیدا نکردیم. شما را آزاد میکنیم. از این پس یک جای بودنتان را نیز همچون تشبث به گریختن معنیداد کردن نمیتوانیم. یعنی عدالت این خیل میگوید. من بعد نیز یگان کار نادرسته که برای به وقوع آمدن عدالت مانع نمیشود. نه در آمدنتان را امید میکنیم. میتونید روید. محمد رو من نکشتم فلاکت بود. محمد رو من نکشتم ناخوش شد. عبدی محمد رو نکشتم ناخوش شد. عبدی بیدار شو. عبدی من میروم. مرا آزاد کردن. اکا مرا پرتوسته میروی؟ خیر چی کنم عبدی؟ اینجا بسیار مخور شد. از این پس در اینجا زندگی میکنم گویم. راه الیف رو یاب اکا. شما باید چی ها کردید؟ اما وای آمده مرا پشتیبانی کرد. تنها او مرا از این حالت خلاص میکند. به عدالت باور کن عبدی. باور کن. حتما تو را خلاص میکنم. رو الیف رو یاب. کاری درست کردی دخترم. کاش که از اول همیشه رفتار میکردی. چه رفتار میکردم؟ طرفدار عبدی میشدی. چرا این خیل میگویید خلا؟ من یوسف رو حمایه کردم. رفته یگان بلا رو به سر نآورد. گفته عبدی رو خبر دادم. او رو پشتیبانی کردن رو یوسف فهمید. گفتم کو فکر میکند که عبدی رو طرفگیری میکنم. نه اغزا خیر، من هم همین رو میگویم. مادامی که عاقبت کار همین خیل میشد، کاش که از اول عبدی رو. صبح بخیر. شب رو چه گذراندید؟ صبح بخیر روچه. با تو هم صبح بخیر یوسف هم. بر وقت خستید امروز؟ با نانی گرم نانشته کنیم گفتم بچم. عمر حالو هم نخست اپا. اپا بین یوسف، چند سال پیش وقتی که از ده رفتی از پشتت بسیار گریه کردم. بین اویله ها جنگ نبراید گفته با قراجانی ها کلین شدنم رو معقول دانستند شدم. بسیار گریستم. عمر تولد شد. هزل خانم به نزدم مبارک بادی آمد. به گوشم آمد که رفته رفته به دادرت مانند یک بچه تولد کردی گفت. بسیار گریستم. آچه بیاید به خونه رویم. دادم را یاد کردم. دادم را بسیار یاد کردم. بیاید اکنون خونه رویم. مایلش بچم مایلش می رویم. اما مثل یک چند ماه آخر هیچ گریه نکرده بودم. حالا باشد برای مراد می گریم. یعنی به همه اینها من گناهکارم همین خیل؟ این چی گپ است؟ سحر قطعی خوابتان را گرفته نتوانستید مگر؟ هیچ خوابم نبرد کوچه. چندین سال پس بار اول با دادرم در یک خانه خواب رفتیم. اما هیچ خوابم نآمد. یوز
من خانه طلبه را یک گشته امروز درس هست گفته خبر کنی میروم و باز درس نیز فکر نکنی. مکتب رو تو میکشایی. می آمدگی ها از نزد در بر میگردند. بچم این خیل می شود مگر یک جای نانشته نکرده می روی؟ نان قاق بس است لوچه. حتی برایم زیادتی است. پسرم یوسف، من و آدم رو دوست داشتم. یوسف چی کار کنم؟ دوست داشتم. از همه مشکلش هم همین است. من تولد نمی کردم. قراجان نیستی می گفتم. اما چی چاره که قراجان هستی؟ یک تا یک دادرت رو هم پشتیبانی کرده نمی توانی. احوالمون چی می شود خلیل؟ چند بار گپ زنم آچه. سرجان در آنجا نبود. معلوم است که بلایی به سرش آمده است. خیر آمده است، با ما چی؟ سال هاست که همین خیل است. اینش رود دیگرش می آید. ما چی؟ ما این خیلی مگر مرا گوش کن. هر بیشه را درخت است که تبر به کار نمی آید خلیل. ما انا همان درختیم. آن درخت را تبر نمی گیرد، اما روزی می شود یکی از شاخهایش می پوسد. انا همان شاخچه تو هستی خلیل. خلیل آقا، کنی بگوی شاخی پوسیده را نبوری چی می شود؟ تو خواجگی را نغز می فهمی. درخت تا ریشه‌اش پوسیده می رود، بعداً می افتد. اما من این درخت را نه به کرمهای تخته نه به شاخهای پوسیده چپه کردنش را اجازت نمی دهم. فهمیدی مرا؟ لازم آید به سر این دیه خودم چپه می کنم، اما به دیگران چپه کردن را اجازت نمی دهم. اگر در تگش موندن نخواهی تو هم خودت را به دست بگیر. فهمیدی می؟ مایلش آجم. مادامی که این خیل است ماند که از گلای مگان چیزی گرم گذرد. بعد از آن خودم را هم دیه را به دست میگیرم. وای آقام چی میخواستید؟ بقلوه میسم بسمی؟ یک چای نوشم بس است آجه. یک پیاله چای گرم. ساکی نه. گمشم. رو چایت را در قهوه خانه رئیسی کارناشایم نوش. فهمیدی؟ آچه امروز همه چای ها از من. چرا جشن میگیریم جمو؟ خیر، مادامی که همه‌تان در این جای شما خبر ندارید. دین شب ژاندارم خرجانی ها را به حبس گرفتند. الله ای خدایا، نه مراد را کشتن گفته. کدام خرجانی ها؟ خلیل و عبدی را. او من نو کمتر پیشتر دیدم خلیل رو به خانه می در اومد. حالا باز خلاص خورده نه؟ نه حالا سر دادن گوی. مرده با مرده اش شماند برادر. کردار نشه با خرجانی ها. صبر کرده میشنی. با من نگره، هر کس پول چای نوشیدگیش رو میدهد. چای به پول نبود مگر؟ او چای به پول بود کجا؟ در کجا دیده چای به پول رو؟ نیست چای پول. چی گپ هست اینجا؟ این چی قلاقلا؟ این چی گپ؟ نوشید خاله جان. تشکر. یاز نماید من یک به دیه رفته لباسایم رو عوض کنم؟ میلش خاله؟ نه، لباست رو عوض کرده زود برگشتنت لازم نیست. نغزکک دمگیر، رنگ و رویت زرد شده است. مونده شدی. یاز ند رو انتظار نشو.
کایها به ده برگشتگی است. حضل خانم، والله نو خبردار شدم. از جیما شنیدن زمان زود آمدم. اگر از اینها خبردار می بودم هیچ در نزد شکر نمی ماندم. بین هم در بیمارخانه پوری دکتر، پوری همشیره، یگان چیز شودید. بس فردای پسری من در خطر است. تو در باره بیچ بیچهای زنی می جنگ خود نقل کرده ایستاده ای؟ این خیل نگوید حضل خانم، احوالش وزنین، جراحی لازم. برای جراحی باشد پولی بسیار لازم میگویند. همراه شکریه کی است؟ الیف است. به الیف گفتی که خالت از پشت تو به این احوال افتاد؟ گفتم. چی جواب داد؟ پشیمان است. از عبدی را رد کردن خیلی پشیمان است. بینید از دست یوسف خلاص میکنم گفته آمده. وای مسئله تمام علی جنگیز، بلا بپسش. دختری از خانه گریختگی را من به پسرم گرفته دهم. الیف کشتی مرا کشتی. علی جنگیز، عبدی از این پس از الیف دور میگردد. فکرتان درست. فکر نکن که من عبدی را تا آخر در آن حولی نگاه میدارم. البته این خیل فکر ندارم حضرت گپ خانم. نزن و مرا گوش کن. این خیل یا اون خیل عبدی از حبس میبراید. الیف خواهد که عبدی از او دور باشد. بیانات ما میخواستگی را به ژاندارم میدهد. فهمیدی؟ الیف را همه یک جای شده باید راضی کنونیم. اما اول یک کار دیگری داریم. حال شد گوید حضرت خانم. خلیل، علی جنگیز همه دیهاتی ها را جمع کرده می آورد. دستمان را می بوسند. تو هم اگر خودت را به دست می گرفته باشی دستت را بوسانده، از این پس به دوست و دشمن آقاییت را نشان ده. حالا مریم برگرده دوچه، بعد میبینیم چی میشه. خیلی خوب گفتی. زنش خانه آچش گریختگی آقا می شود مگر؟ این به شأن ما میزیبد بگوه؟ اما من به این کاردار نیستم. میروی و زنت را از دستش گرفته میآری. ناید کسانی که دستمان را نمی بوسند به سرشان هرچی می آید او به این راضی می شود. رفته شکری را می بیارم. لازم نیست. ما رفته دستمان را به زنت خودمان می بوسانیم. به زنت و به همراهانش. به شخص پول دهنده تشکر نگفته زیر کارت خواب کردن نمی خواهد. البته کنی اکنون رفته دیهگی ها را جمع کنید. مایدش خاله، من زود به دیه رفته میویم. من به تو چی گفتم؟ امروز نغز که دمگیر پگاه میایی. خوب لیکن در نزد شما کی میستد خاله جان؟ خیریت یافتم شما را. خوش آمدی امینه. خوش باشی. شفا بده پا. تشکر. زحمت کشیدی دخترم. اینی چه زحمت. چند وقت است که به من بازخانه برای گرفتن لباسهای اکرم می اومدم. اما هیچ پایم نمی کشید و نه اومدم. ترسیدم. گویا که چی می دونم اپا. زیق نشو. این کاری ما رو بینید. با عیادت بیمار اومدم و سر شما رو هم گران کردم. این خیلی نگوی. معذرت میخوام اپا. امینه. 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 با تو چی شد؟ امینه اینجا شین. شین. دخترم خوب هستی؟ نغزم. امینه یگان چیز بیارم. او بیارم. نه جانم. خواطر نشوید. از حسابی خنوکی است. آیشگل بسیار بیمار است. آه خدا، یعنی آیشگل بیمار؟ مایلش نقص شود، بعد می آید این خیل باشد. او هم زیق می شود. با درسو از نو شروع کردیم، بگوید با او ناهیده اپا. شاید تستر صحت شود.
برای کار یوسف. سلامت باشید. چی شد؟ بیمار شده است فاضل، بیمار شده است. خیر میلش، امروزه اش را با شمایان میگذرانیم. وقتی محکم بودن مکتب خیل و دویده بازی کرده شمال کشیدگیتان معلوم شد. فراموش کرد. کودک کسل. شما همه مردم رو جمع کنید. آهسته آهسته به نزد قصر بیارید. مایلش من نآمده و درون ندارید. تو چی کار میکنی خلیل؟ حساب میپرسی رئیس؟ رو گفتگم رو. همدردی بیان کردنی نیستی؟ مرا روبرویت انتظار نبودی. زبانت لال ماند. ژاندارم ها گرفته بردن میدان به تو میموند گفته فکر کردی. میدانستم که تو را زود جواب میدهند. برای من مهمش آن است که قاتل دادرم جزای سزاوار شدهاش را گیرد. گفتگی را بینید. تو جزای سزاوارت را میدیدی حالا در اینجا نمیشدی. همین قدرک وجدان میداشتی. در این کوچه ها این خیل براحت نمیگشتی. کنی بچه ها شما با مکتب روید. من اندک پس می آیم. ببین دادرم محمد هم همین خیل دویده بازی میکرد تا کشتنی تو. وقتی از پشتی پدرت با بچه های در خواجگی کار میکردگی ظلم و آقا بازی میکردی، با محمد من بازی میکردم. از مردن وی زیادتر از تو من غمگین شده بودم. از حد گذراندی یوسف. اصلا تو با وجدانم زبان دراز کرده گذرانده ایستاده ای. اما وجدانم پاک است. آن وقتها چند بار فهمونده بودم. وقتی که من از دست عبدی ملتق را گرفتم محمد الکی مرده بود. این ناخواست شد. بعد پراندن ملتق به دست من شد. اما مرا گوش نکردید. کودک میده را مثل قاتل خونخوار گناهکار کردید. بس است. روزی دراز بیج بیجی تو را گوش کردنی نیستم. کارهایی میکردگی دارم. رو از عبدی پرت خلیل. او همه چیز را میداند. چه خیلی که من فلاکت نبودنی مرگ مراد را میدانم، عبدی باشد فلاکت بودنی مرگ محمد را میداند. اسکر پاچه برم کرد. پاچه می سوزد. برم کرده. رحمت امینه، من به ده رفته لباسهایم رو عوض کرده برمیگردم. امینه رو انتظار نشو. تو هم نبیا دخترم، مونده شدی. رو دم گیر. این خیلی نگویید خاله جان. تیز رفته برمیگردم. شما خواطر نشوید. الیف دخترم خوب هستی؟ الیف با تو چی شد؟ دکتر همشیره دکتر بیاید. الیف بیهوش شده است. الیف چی شد؟ کنی جانم بسیم. کنی بچه ها تنفس تمام. بسیم درآید. کجا شد این بچه؟
خلیل اوچه برای یوسف آمده باشی اول مرا کشتنت لازم دانسته گیر. این چه خیل گپ اوچه؟ من هیچ گاه گپتان رو دو نکردم. دادا جان من شما رو یاد کردم. اوچه بینید ما گینه رفتیم دادا اومد. اوچه اگر اجازت دهید از دست مریم یک پیاله چای نوشم. از دین باز یگان چیزی گرم از گرویم نگذشته است. با من نگر. یوسف آمده ماند هم یگان خرخشه نمی شود، فهمیدی؟ میلش درو بیای دادا جان. این چی گپ ابله؟ من دست آنها رو نمیبوسم. این چی گپ ابله؟ هرچی که فهمیدی زنکی ابله نمیفهمی؟ نامدیگارا گورشان رو میکنن گفتم به تو. میکنن کندن گیرن. خیر چی شده است؟ آقاگی هم یک آداب است. از اینو چی؟ تو کی میشه که با آقاهای من زبان دراز میکنی؟ خیر رو خیز رو پای آقاهایت رو بلیس. رو ما را یک عمر لطکوب میکنن. این باشد از یک شپاتی دیوانه شد. چه رو بینم؟ کنی خزت میرویم. خزت را گردید. مونه چویهاشون رو تمام کنن؟ تو اکنون با سرم بالا شدی. ایلی بس نبود که تو باز پیچی رو سر کردی ها؟ چی گفتم دادا من حاضر. دمت گیر یگان چیز نگوی. دیگرها بریم به پیش درا. دست قراجانی ها رو میبوسی. چی گفتی تو ابله به من؟ چی گفتی؟ دادا من شما رو نگفتم. به خدا من قراجانی ها رو گفتم. به خدا دادا. دو بچه جان بازی کن. بسیار خنک بود می. خنک. به تو همه جا خنک مریم. تنها محبس خانمی خانه‌مون هم حجرمون هم. مریم نمی شود خلیل. نمی توانم. چی؟ نمی توانی مریم؟ گپ زن آخه. به خونه بر نمی گردم. می دانم که تو در دیگر خانه زندگی نمی کنی. من هم با قاتل دادرم در یک خانه ایستاده نمی توانم. با قاتل دادر در یک خانه ایستاده نتوانی؟ با قاتل دادرم در خانه میموری. خلیل سرده دخترم را خلیل. رفته مریم. دخترم را چی کار میکنی؟ خلیل تو چی دیوانه شده ای مگر؟ مریم بیا. سرده بیا مریم. رفته مریم. رفتیم. برو خلیل سرده دختر. سرده من با تو نشان میدیم. دفشو از اینجا. دفتم گفتم از اینجا. رو از اینجا. رفتیم. مریم بیا. لعنتی. من تو میگویم مریم بین یک ساعت همه دیگه دست و پاچه ما رو بوسیدنی میوین. یا در اینجا میشه یا دیگر اون رو نمیبینیم. سرده هاچه. سرده هاچه. دستش رو سرده. خلیل عمر
اینقدر آدم رو با خودش گرفته به کجا میبرده باشد این سلیمان؟ خیز رفتیم. وقت درس تمام شد. خیز قراجانیا دست میبوسونن. خیز بچه‌ها میرویم خونه ایستید. قراجانیا. کودکان رو به کجا میبرید؟ میرویم. رفتیم. ایستید. آخر به کجا شما؟ قراجانیا دست میبوسونن. هنوز درس تمام نشده است. قراجانیا دست میبوسونن. وقتی درس است معلم؟ گذارید. دستی من رو بوسید آخی. گذارید. گذار آخر. خواهشتان را دیرتر به علی جنگیز میگویید. خواهشمون سلامتی شماست. خوشبختی و سایبانی سرمون بودنتون. هیچ شده است؟ چرا دستونتون رو میبوسن؟ اید است بچم، اید است. ایدی قراجانی ها در آینده دستی تو را هم میبوسن. حالا کلان شو. خیلی باشه چرا چم نامد داده؟ می آید بچم، او هم در آخر می آید. آمدگی و ناآمدگی ها را در یاد گرفتی؟ هیچ پروا نکنید حضرت خانم. همه‌شان را نامنویس کردم. پروا نکنید. قسمی زیادش آمد. کمش ماند. سلیمان، زن و بچه‌ات رو نمیبینم. بخیر است؟ به جای اونها هم من بوسم؟ میدانی که هر کس را حسابش علاهیده است سلیمان. راست میگید. گپتون درست است اما در این خیل کارها وکالت نمی شود. راست میگویید. گپتون درست است اما یعنی بیمارند. بسیار بیمارند. کودک شمال کشیده است. بدن کم گذشته است. بیماری سرایت کننده بد است. احتیاط کن که به تو هم نگذرد. بچه ها ایستید. کنی بچه ها هر کس به خانه خودش. هانا دستی قراجانی ها رو تو باز. کنی بچه ها به خانه هاتون روید. ای بچه باز ناتینج میسوزد اطراف لعنتی. از کجا میدونی؟ فهمیدگیست چی بودن از با قراجانیا سر به سر شدن؟ از دستی کی آمده بود که این گرنگ فکر میکند که میتواند؟ یوسف آقا چی گفتم که با تو کنی تو راه بچم بازی کن. راه چی فایده شده؟ بعد از این ساعت ها نزدی دراشون. یوسف، با تو دستی میبوسیدگی ندارم. نغز نگر کی طرفداری توست کی طرفداری ماست دانستگیر. من مثل شما کسی رو با کسی دشمن کرده طرفها رو جدا کردنی نیت ندارم. با ترساندن یا وعده دادن کار فرماندن رو نمیدانم. از این رو میان روک و کاسلس هم ندارم. در اینجا این خیل بسیار بودنتون از آن است که با ساخته که بنا کرده اید کسی جسارت زید برآمدن را ندارد. در اینجا تنهایم درست، زیرا از گفتن حقیقت نمی هراسم. من به این دهه برای با قراجانی ها سر به سر شدن نه، مکتب کشاده معلمی کردن آمدم.
ба инҷо омаданам на он аст ки рӯи қараҷониҳоро бисёр дидан мехостам, ҳамчун муаллим барои фаҳмидан омадам ва мебинам ки ту гузаронди, дидагиятро дидӣ, ба сарат чизе наомада рав аз инҷо. ва мебинам ки ин деҳа аз фикр мекардагиам ҳам зиёдтар ба мактаб эҳтиёҷ дорад. халил мон равад. нишонаҳое ҳаст ки аз бисёр асабонӣ шудан зиёд мешаванд. ин шаб ин ҷо монданашон шарт аст. баъзе таҳлилҳо гузарондан лозим. аз рӯи натиҷаҳо аҳволашонро аз нав дида мебароем. шифо ёбад. хуш бошӣ. کودک کسل کودک کسل اوی کلی نوش شفا بیابی شفا شفا بیابی. یوسف شنود باز دیوانه می شود. من چقدر دیوانه نمی شوم اوچه. من چقدر صبر میکنم. خلیل گفتگیش رو میکنه تو چه؟ عمر رو دیگر نمیبینم. اگر قوه به اون خونه برگشتن میداشتم تنها برای عمر میرفتم، اما نیست. اگر یوسف به این کرده زند یک عمر دیگر نمیبینم بچم رو. به خلیل یک روی کردن لازم نیست. آفرین یوسف اکامی، چی خیلی گپ زده دان؟ حیران موندم والله. سلام علیکم. علیکم السلام. خوب جما. افسوس که یگان فایده هم نرسیده است. این خیلی نگوید یوسف اکا. بینید من با شرافت شما جسورتر شدم. خیر کمی دیر موندم و اما چی کنم؟ تو آواز دلت رو شنیده برآمدی جما. از سبب گفتگی های من نه. تو آدمی که دیگرها هم با آواز دلشون گوش ندهند، قرجانی ها با ترساندن یا وعده ها آنها رو در آنجا داشته موفق می شوند. برای این خیل نشدنش یا وجدانت رو گوش کردن لازم یا دیوانه بودن. نلرز ایرو بطگی سرد مان خلوک نخور الا من رویت رو میپوشالم خلوک نخور الا نلرز خوب میشوی نلرز. علی چینگیز حالا ما این کارها را شین کن یک پیاله چای نوشیم. بیا اکنون چای سردم نوشیدن را سزاوار بودگیستیم. جما یک چای بیار. کجا شد این چای؟
شکرش کجاست ابله؟ چند روز شد دکان محکم است کو. با همین سبب شکر نگرفتیم. این سحر یک چایی براحت نمی نوشیم چی بلا؟ گلی با من بیا، از دکان شکر می دهم، اما چایم را بعد می نوشم. بیا. یعنی همین خیل خلیل آقا مایلش قبول است. خود کرده رو دوان نیست. عقلت را به جایش من یوسف. من قبول نمی کنم. ها باز در مسئله عمر رازگی اپت را نگرفته یگان کار نمی کنی. فهمیدی؟ دانستمان. در این کارها شناسبازی بودنش را تخمین میکردم، اما این قدرش را ندیده بودم. چند ساعت شد سلیمان؟ به خدا آقا ساعت را نگاه نکردم، اما کم شد. خیر در این وقتی کم چند پول جمع شد؟ فهمیدم بسیار شده است. در اینجا حساب نکن، بر در خانه حساب کن. مان در کیسه. حتما باید گویم که از تو است؟ خدایا تو پیر شده ای. قهر نکن گرنگ. یعنی گفتن میخواهم که 39 سالی در خواجگی از قفای کودک و جودک دویدن را گذرانده ای. آقا شاید به جای عبدی اینجا مرا نه به اینجا عبدی زیبنده. ما رقابت رو دوست نمیداریم، میدونی. در ده دیگر دکان هم نمی شود، اما در شهر یک فکر کن. دکان سلیمان چه گفتی؟ در شهر از ده زیادتر میابی. خودت حساب کن، خودم میارم، مالهایت رو میخرم، 1 سال اجارت رو هم میدهم، اما یک شرط دارم. بفرما. نه این دفعه کاری میفرمودگی نیست. این تکلیف هم تنها 1 بار میشود. با کیره ها بر این ناز نکن. امشب فکر میکنی، پگاه با من قرارت را میگویی. فهما؟ مایلش سحر قرارم را میگویم. نه گوش کن نباشد. چی میخونی؟ با درس ناومدی به من نگر. باز تکرار شود مادرت رو جیغ میزنم. دانسته گیر. فهمو؟ در کجا بودی؟ نمیدونید همین خیل نه؟ چی؟ درباره من هیچ چیز رو نمیدونید. چی رو دوست میدارم، چی رو نمیدارم، پنهان شدن خواهم، به کجا میروم، از هیچ چیز خبرتون نیست. مرادکه هم میدونستن، ما رو مثل 5 پنجهشون میدونستن. شاید من هم برای خود یگان جای پنهانی یابم. اوچا
با شما گفتنی دارم. شما حالا هم با اینها مشغول هستید؟ آدم میشدی و پگاه به سرمون چی آمدنش را از تو میشنویدیم. خرمی شرمی تو میگفتی وی را. یعنی چی؟ با گفته این چوب ها حرکت کنیم؟ من عهده برای تو تکیه کنیم؟ یک دختر را قپیده نتوانیستی و داده را دست پوچی تو حبس شد. یا که سری داده را به درد درآید گفته تو دختر را رها کردی. دینی شما چی میگوید آچه؟ دختر را سوزانده نشد، اما این را میسوزانم. نصف میکنم این را. این کار را نکن خلیل. خلیل این کار را نکن، مرا نسوزان. دستت را گیر نکن میگویم نکن. آچه ما نکن این کار را. با خدایت آچه. آچه آچه پدرت زنده می بود یگان تا این کارخانه می شد. چند کس ماندیم. ددم رفت، عبدی رفت، مریم رفت. بینید تنها هر دویمان ماندیم. ما هم ایستاده یکدیگرمان را میخوریم. به یکدیگرمان را خوردنمان بیشتر که ها خرسند میشود میدانی. پروا نکنید آچه. تا این زمان اگر صبر کردم برای مریم بود. اکنون که او هم رفته است جزای همش را میدهم. کی بودنی قره خلیل را هم میفهمند. بخیر است انشالله. کیست آنجا؟ خوش آمدی یوسف. بیا خانه دارم. ناراحت کردم سعید بابا. کجا هست یوسف جان؟ در کوچه به اختیار میگشتم که از نزد درتون برآمدم. عمر انسان هم خیلی میگذرد یوسف. به اختیار میگردیم و خود را از نزد چندین درها گذران میبینیم. بسیار وقت به فرقش نرفته گذشته میرویم. نقص که حالا تو به فرقش رفتی. همین خیلی در نزد در گپ میزنیم. بیا به خانه دارم. درا بچه. انسان که تنها ماند حتی با چای دم کردن هم تنبلی میکنه. شما نمی بودید من چی کار میکردم سعید بابا؟ چی کار؟ دیگه چیز میگویی یوسف جان؟ نه سعید بابا، با اینجا گپ زدن نه، بلکه گوش کردن آمدم. لازم است پسرم. بعضا خاموشی هم لازم است.
چیکار کردی ساکینه؟ با خودت چی شد جیمو؟ پدرت بعد از قصر یگون چیز کرد؟ داود توز کردند اما نفسشون نرسید. دینا یوسف کام چه خیلی زیبا گواب زد. یوسف کا؟ لابای جیمو. ما هم در باره شما گپ میزدیم. بعد گپ میزنیم. با شهر رفتن در کار. با ماشین دیر نمانم. مادرم در بیمارخانه او رو خبر گیرید. الیف اپا هم نمیآید. دادم چیزی نمیگوید. اقلا شما خبر بیارید. حتما میدرویم جیمو. سلامت باشید یوسف کا. بچه وقتی که یوسف محمد رو کشته بود شما در کجا بودید؟ از کجا بر آمدین حاضر؟ من آن روز در خواجگی بودم. نمیدونم میخواستم فهمم شما با چشمتون دیدید؟ البته دیدم. مایلش بچه. ما رو چلو کردی الیف. لیکن من تو رو حالا هم دوست میدارم. حتی زیادتر دوست میدارم. الیف از من خیلی آسان خلاص نمیشوی. آسان خلاص نمیشوی الیف. اما از من با آسانی خلاص نمیابی الیف. خلاص نمیابی الیف. خلاص نمیابی الیف. بعد از بیهوش شدن چشمانش رو نکشد. اینقدر چیز آسان نیست. امینه؟ تو در اینجا؟ برای همین دین شب در خانه وای خواستم احوال شکریه را از تو پرسم. در ده چی گپ و خبر علی جنگیز؟ ده همی؟ من تو ده همی هرای تیار شو. چه تیار شوی؟ چی ها میگوی علی جنگیز؟ میبرن تو را امروز. کمی بدتر آماده تو را میبرن. چی ها میگوی تو علی جنگیز؟ تلخ کف میکنی مرا. چی خیل میبرند؟ چی خیل میبرند؟ جراحی میکنندت. پولش را دادم. دیگر درد و پردی سرت نمیماند. اپا این خیل نکنید. برای بهبودیتون است. بیهوش شدن هم مثل مرگ است. با من چیزی شود. از دهانتون شمول برد. با من چیزی شود. یعنی بینید این خیلی یک و یک باره خبر که دادید چه گفتنم رو نمیدونم. چیزی میگفتنی باشه گوی. در ده کسی رو به صاحب مونده نمی شود. چی گفتن میخوید اپا؟ با من یکون چیز شود.
یکدیگرتون را نگاه کنید، یکدیگرتون را دستگیری کنید. گفتنیم نگاه کن گفته دو من یک الیف رو بینم چی چند ماه تشخیص کردنتان لازم. انیقش را گفتن نادرست می شود و شاید حامله باشید. خدا جان اکرم فرزنددار می شویم، پسردار می شویم انشالله. اکرمم به دنیا می آید. در این یشلپینر بین یک چند ماه اینقدر بسیار واقع شده است. حشمت قراجانی را مرگش، اکرم را فشارش. به هر حال همه اینا به شما یگان علاقه نداشتگیست. ها عبدی قراجان چی گفتی؟ نه الیف بیدار شو. الیف بیدار شو دخترم. با تو یک خوش خبر است.